سلام دوستان، امروز میخوام راجع به مبحث مهم رگولاتورها صحبت کنم و انواع اونها رو به شما معرفی کنم. این مبحث خیلی مهمه، بس با ما همراه باشید. خب دوستان، دسته اول از رگولاتورهایی که میخوام راجع به صحبت کنم رگولاتورهای خطی یا لینیر هستن. این رگولاتورهای اولیه‌ای بودن که به بازار اومدن و قیمت خیلی پایینی دارن، مثل 7805 و بازدهی پایین تری دارن و اون اختلاف ولتاژ رو با گرما تلف میکنن و به خروجی خودشون اون ولتاژی دلخواه ما رو میدن. برای مثلا 7805 یه رگولاتور 5 ولت، ما تا 12 ولت بهش میدیم. این 12 ولت رو برای اینکه بیاد به 5 ولت تبدیل بکنه تلفات گرمایی برای ما داره، به خاطر همین بازدهیش پایین تر هستش. دسته دوم از رگولاتورهایی هستن که سویچینگ نام دارن. این رگولاتورها بازدهی بالاتری دارن ولی خب پیچیدگیشون بیشتر هستش. برای مثال من یک مورد از این رگولاتورها رو که استفاده کردم و براتون میارم که ببینید که توی مدار چطوری از اینها میتونیم استفاده کنیم. ببینید مثلا توی این پروژه ما از رگولاتور TPS 63020 استفاده کردیم که استپ آپ یا بوستر هستش و 3.7 ولت باتری ما رو میاد توی خروجی به 5 ولت تبدیل میکنه و به ما میده. به نوعی DC به DC کانورتوره. این رگولاتور از نوع سویچینگه و تا ولتاژ 2.5 ولت تا ولتاژ 6.5 از 2.5 تا 6.5 ولت رو میگیره و توی خروجی 5 ولت به ما میده. البته باید دقت کنید توی انتخاب اینها، چون که اینها حالا اون جریانی که میدم متناسب با کار شما باشه. مثلا من خروجی این رو یه باتری لیتیوم پلیمریه که وقتی مثلا اون مدار برق اصلیش قطع میشه میاد روی باتری به صورت خودکار و 3.7 ولت باتری رو میاره این به 5 ولت تبدیل میکنه. خب بالاخره باتری با مرور زمان ولتاژش افت میکنه دیگه، تا 3.4 ولت میتونه به ما خروجی بده باتری. این تا 3.4 ولت رو میاره به 5 ولت تبدیل میکنه، با حد اکثر 2 آمپر به مدار ما میده و مدار ما میتونه روشن بمونه. اما استفاده از این رگولاتورها باید بهتون بگم که رگولاتورهای سویچینگ نویز بیشتری رو به محیط میدن، بس باید حواسمون باشه توی طراحی که اینها رو بخش مجزایی از اون PCB لیوتمون قرار بدیم و دقت داشته باشیم به این موضوع. ولی خب رگولاتورهای خیلی پرکاربرد و خوبی هستن، مثلا مخصوصا همین مورد که واقعا من لذت بردم از عمل کرده این رگولاتور. رگولاتورهای نوع سوم ما رگولاتورهای LDO هستن، رگولاتورهایی که عملکردشون میشه گفت شبیه رگولاتورهای خطیه ولی افت ولتاژ خیلی کمی دارن. یعنی چی؟ ببینید برای مثال ما یه خروجی 3.3 ولت برای مدارمون میخوایم، حالا ورودیمون تا چه حدی باشه که این رگولاتور بتونه 3.3 ولت بهمون بده. ببینید رگولاتورها اینطوری نیستن که شما 3.3 ولت بدین بیان خروجیشون 3.3 ولت بدن، یه افت ولتاژی دارن. برای مثال میگم ما افت ولتاژمون 1 ولته مثل AMS 1117، یعنی شما باید 4.3 ولت حداقل به ورودی بدین که بتونین از خروجی رگولاتور 3.3 ولت بگیرین. رگولاتورهای دسته سوم ما این مقدار افت ولتاژشون خیلی کمه و خب این خیلی خوبه توی مدارهای ادوانس، خیلی کاربرد دارن این رگولاتورهای خطی LDO به خاطر اینکه بازدهی خوبی دارن و نویز کمتری به مدار میدن. برای مثال من یک نمونه که استفاده کرده بودم رو براتون بیارم. مثلا توی این مدار از یک رگولاتور خطی اومده استفاده شده. کجا گذاشتیمش؟ رگولاتورمون رو بخش پاورش 3.3 ولت. ببینید دوستان این رگولاتور خطیه که خروجی 3.3 ولت رو
با افت ولتاژ خیلی پایینی در اختیار ما قرار میده. میتونید از این هم استفاده کنید. رگولاتور خیلی فوق‌العاده‌ای، هم قیمتش مناسبه هم عملکرد فوق‌العاده‌ای داره. یا مثلا حالا این 3 تا دسته کلی رگولاتورها بود که خدمتتون عرض کردم. رگولاتورهای خطی که بازدهیشون پایین بود و تلفات گرمایی بالایی داشتن. رگولاتورهای سویچینگ که بازدهی بالایی دارن و میتونن دیسی به دیسی بالاتری رو بهمون بدن. استپ آپ و استپ دان دارن. استپ آپ یعنی مون ولتاژ ما رو میاد مثلا 3.7 ولت باتریمون رو 5 ولت خروجی میده. یه مدل دیگه هم دارن که مثل رگولاتورهای معمولی، مثلا شما ورودی 5 ولت میدین، 3.3 ولت رو ازشون به صورت ثابت تحویل میگیرین. و رگولاتورهای دسته سوم LDO ها بودن که ولتاژ، افت ولتاژ کمی میخواستم، مثلا 3.3 ولت بخوام به ما بدم، مثلا ما 3.6 ولت بهشون بدیم، 3.3 ولت رو میان به ما میدن. این افت ولتاژ خیلی کمه توشون که ما توی اکثر مدارها ازشون استفاده میکنیم. ببینید دوستان، حالا اگه میخواین رگولاتور انتخاب کنید برای مدارتون، یه سری رگولاتورها هم ما داریم که خروجی های زیادی دارن. مثلا چطوری هم؟ مثلا شما تا 5 ولت رو به اینا میدین، اینا خروجیشون 3.3 ولت بهتون میدن، 1.2 ولت بهتون میدن. و حالا اصلا میتونید با مقاومت این رو بیاین تنظیم کنیم. برای مثال حالا توی این مدار من یه مدلش رو بهتون نشون بدم که خودم استفاده کرده بودم، همین TPS. ببینید شما میتونید با این دوتا مقاومتی که حالا توی دیتا شیت حتما ذکر میکنه مقدارهایی که مناسب باشن رو بیاین تو خروجی بر خودتون ایجاد کنید. شما مثلا یه مداری دارین که ولتاژ نامی 3 ولت میخواد، راحت میتونید بیاید با این مقاومت ها تغییر بدید این مقاومت ها رو و خروجی 3 ولت بگیرید، مثلا به جای 3.3 ولت. محدودیتی توی این مورد ندارید، یعنی اجاستبل هستن. مثلا AMS 1117 هم که شما استفاده میکنید و خیلی هم معروفه، این خودش یه دونه LDO دیگه، مثلا تو همین مدارم من استفاده کردم. اینم نوع اجاستبل داره، نوع ثابت و فیکس هم داره. شما میتونید از نوع اجاستبل این پایه رو مثلا با مقاومت بیایید مثلا ولتاژ مثلا 2.5 ولتی که میخواین رو به مدارتون بدین. این هم بحث مهمی بود که گفتم باهاتون به اشتراک بذارم. امیدوارم که مفید بوده باشه. خدا نگهدارتون.